با سلام، از سعید مطهری هستم، دانشجوی کارشناسی ارشد رشته شیلات یا مزرعه پرورش ماهیان خاویاری سبز. اما در مجموع 28 گونه ماهی خاویاری در جهان دارم که 5 تا گونه‌اش رو توی دریای خزر دارم. ماهی فیل ماهی، اوزون برون، قره برون، چالباش و ماهی شیب. ماهی خاویاری ماهی مقاومیه، هم رو آب دریا، هم آب رودخونه، هم آب چاه پرورش پیدا بکنه. چاه هم از عمق 100 متری بعد از اینکه آب چاه وارد مجموعه پرورش ماهی بود و ماهیان از آب استفاده کردن، از پسابش در بخش کشاورزی و باغ چای استفاده بود. یعنی همه از آب چاه 2 منظوره و 2 بار استفاده کردن. از فضولات ماهی که خودش مواد عالی هم بود استفاده بود و عملا در بخش کشاورزی چایی باعث بود که همه کود کمتری استفاده بکنن و کود شیمیایی کمتر استفاده، چون کود عالی طبیعی ماهی دارن. تفاوت هم گونه مثلا ماهی فیل ماهی یا بلوگا که ارزشمندترین ماهیه، به خاطر ما که در 10-12 سالگی تازه به خاویار رسیده و به خاطر همین موضوع خاویارش لاکچری ترین غذای جهان و گرون ترین. ولی گونه‌های دیگه مثلا مثل سیبری تو 5 سالگی هم به خاویار آرسته که خب خاویارش یه مقدار سایزش ریزتره و ارزونتره که این ما خاویار بری، ولی تمام هم گونه به عنوان ماهی استروژن یا خاویاری شناخته بود. فراوری خاویار یه کار کاملا تخصصیه. اما زمانی که ماهی به خاویار آرسته، ای انتقال میدن به مراکز فراوری خاویار که در شرایط کاملا استریل و بهداشتی ماهی متاسفانه کشته بود و چه شکم پاره بود، خاویاری برداشت کرد. من از سال 69 وارد شیلات بودم و کار اصلی خودم هم خاویارسازی بود. خودم که خاویارساز بودم از سال 75 خاویارساز. شکم ماهی با کلور، آب و کلور رقیق، خیلی رقیق. یه شستشو داره که برای اطمینانی که هیچ نوع آلودگی برای خاویار وارد نمیشه. اما وزن کنیم رو ترازو. هر چی که بابا مقدار تاس وزن تاس جدا کنیم، خاویار با گناد اره علک بونه، غربال بونه. جدا سازی و کیفیت خاویار این مشخص. این فشاری بهش وارد بوده نه، اگه بخوای فشار بده هیچ کدوم از خاویاران سالم زیر نشه. خاویارهای دریایی الان ماهیایی که تو صید به برای تکثیر صید به مجوز تکثیر داریم کلن و عمل آوری کلا ممنوع، چون نژادش رو به انقراضه کلا ممنوع. اگر هم نگاه کنید تو بازار و یا جاهای خاصی پیدا کنیدی، معمولا به عنوان قاچاقه که صید به. خاویار بعد از اینکه آب چک بود وارد تاس کنیم و ببینیم مجدد وزن کنیم برای اینکه مقدار نمک خاویار به دست بریم. معمولا 38%. ما 2 نوع نمک داریم، نمک خالص داریم، نمک مخلوط. این الان که ما دست ما نه نمک مخلوطه، خب که به مقدار معینی اسید بوریک و اسید بوراکس توش قاطی است، مقدار مشخصه. ولی نمک خالص هیچ چیزی توش نیست، فقط نمک خالص خاص. این 28 گرم نمک برای این وارد بونه تا به هم بخوری، به کل خاویار برسی. دون خاویار باید نمک سود بخوری بهش نمک برسی و این بر اساس اون تجربه و کار زیادی که انجام بده زمان رسیدگی خاویار و نمک سود بودنش به دست ما رسید. بعد از اینکه خاویار نمک سود بودن آب اضافه خاویار بیرون زنه. خب این آب خاویار به خاطر اینکه از خاویار کشیده بیبی دوباره رو علک فکنید. این کار باعث مونه که آب اضافه از خاویار جدا ببینی تا خاویار خشک بی. الان مرحله ایستی که خاویار باید وارد قوطی‌های مختلف بکنیم. به نوع سفارش خود مشتری ما قوطی‌های 50 گرمی داریم، 100 گرمی داریم، 250 گرمی داریم، قوطی 1 کیلویی، نیم کیلویی و 2 کیلویی هم داریم که تو قوطی‌های مختلف به نام سفارش خود مشتری ما یه قوطی بسته‌بندی کنیم.
الان سفارش مشتری 50 گرمی شیشه است که ما باش تو قوطی‌های شیشه 50 گرمی زنیم که تک تک وزن بکنیم به تحویل مشتری. این شونه تو دستگاه واکیوم تک تک خاویارم واکیوم بونه، یعنی هوای اضافه از خاویار گیته بونه و این زمان نگهداری تو دمای یخچال این شیشه تا 5 ماه 6 ماه هیتو مونه خاویارش. این خاویار برای تست چطوره؟ قوامش خوبه؟ خاویار کسی که مصرف کرده حتما از جاهای معتبر خرید بکنید، چون خود این قدم خاویار مفیده، سمی که تولید کنه از خیلی سمای دیگه قوی تره، برای بدن مضر. متاسفانه اما در ایران فقط گوشت ماهی استفاده کردن، در حالی که توی کشور مثلا روسیه علاوه بر گوشت اون ماهی خاویاری از سرش یک کله هم ماهی یک سوپ بسیار خوشمزه رش کردن، از جگرش قشنگ بود استفاده کرده، حتی خوشمزه تر از جگر گوسفند و گاو به نظر من. از یه بافتی هم وسط بدنش وجود داره که یک بود چسب تولید کرده، از پوستش چرم خیلی زیبایی تولید بود. متاسفانه اما در ایران فقط ماهی کشم چه گوشتی استفاده کردن و بقیه چیزی فردی هم. اما ماهی در طبیعت یعنی در دریا از موجودات زنده تغذیه کرده، مثل ماهی کیلکا. اما هم ماهی کیلکا به صورت زنده از دریا و صیاد میگیرن همون دیام برای تغذیه، هم که از خوراک کارخونه‌ای و کارخونه‌هایی که وجود دارن خرید کردن برای تغذیه ماهی‌ها. الان قیمت بچه ماهی خاویاری فیلم ماهی همون بچه ماهی 5 گرمی که خیلی خب ریزه دونه 200,000 تومانه و قیمت امروز گوشت کیلو 1,000,000 تومانه به صورت عمده، یعنی باید ماهی بیاری دونه 200,000 تومان بخری، مثلا بعد 2 سال که آرسته به 10 کیلویی به قیمت امروز کیلویی 1,000,000 تومان بفروشی. زمانی که فیلم ماهی به خاویار آرسته، اما خاویاری الان قیمت روزش خاویار بلوگا کیلویی 80 میلیونه، یعنی فکر بکنید اگه ماهی تو شکمش 5 کیلو خاویار هم بداره 400 میلیون فقط پول خاویار هم ماهی، حالا با گوشتش هم جدا حساب بکنی ماهی هم نیم میلیاردی هم دارم تو مجموعه. خب اون ماهی خاویاری به چشم قابل تشخیص جنسیت نینه که بفهمم ماهی نر یا ماده، اما ماهی توی سن مثلا فیلم ماهی تو سن 3 سالگی یا ماهی سیبری تو سن 2 سالگی با سونوگرافی قابل تعیین جنسیته که سونوگرافی بود و نرن از ماده شاید جدا بود و هم که ماهی باید به بلوغ اولیه آرسته که تو فیلم ماهی مثلا سن 3 سالگی وزن 10 الی 15 کیلوه که قابل تعیین جنسیت با سونوگرافی بود. البته یه روش تهاجمی دیگری وجود داره که ماهی شکمی یه بخش کمی پاره کردن و با دوربین چک کردن که ماهی نره یا ماده، ولی روش سونوگرافی غیر تهاجمیه و ماهی اذیت نبود. بیشترین بازار اما با کشور روسیه و باکو که در واقع کشور آذربایجانه. و ماهی نقطه قوتی داره بخش تولیدش که همزمان نقطه ضعفش هم هست. هم که ماهی بیشتر ارزش صادراتی داره، باعث بود که تو کشور ما که هر روز دلار شکفا، خب ارزشش هم طبیعتاً شکفا و سرمایه طرف حفظ بود. ولی همین نقطه ضعفشه که اگر یک زمانی به هر دلیلی مثلا دوره کرونا که صادرات ضعیف با یا حتی قطع با ده بازار داخلی کششی نداره و بازار داخلی متاسفانه به صورت ماهی شناخته شدن نیه. اصولا هم کشور ایران با هم که از نظر دریا دوباره، یعنی هم دو طرفش دریاه، مردم زیاد علاقه به میل ماهی ندارن. من احساس کردم شاید تجربه خوبی داشتنشونه. خیلی اومدن مثلا طرف ماهی همون آدوش یا حالا ماهی تلفاتی یا حالا مشکلی داری که کلا از ماهی زده به، ولی خوشبختانه تو اون مجموعه که من دارم افرادی که اومدن یک بار ماهی میل کردشونه ببینن که واقعا تصورشون با ماهی دیگه فرق کرده. ضمن هم که ماهی نه بوی بد داره نه تیغ داره، یعنی خیلی که اگر به خاطر بوی بد ماهی یا به خاطر تیغش ماهی مصرف نکردن شما ماهی امتحان بکنن، مخصوصا خردنن، یعنی کودکان هم خیلی از ماهی استقبال کردن و خوششونه. از لحاظ آب و هوا اما کلا 3 دسته ماهی دارن. ماهی گرمابی که مثل کپورامه اینه که تو آبای گرم شای پرورش ده. ماهی سردابی مثلا مثل قزلالا تو آبای سرد بو پرورش ده، یعنی دمای آب اگه بوشه بالای 20 درجه قزلالا تلفات ده. ولی ماهی خاویاری که ماهی بینابینیه، یعنی از 0 درجه تا 30 درجه زنده مونه، ولی اپتیموم رشدش یعنی بهترین دمای رشدش بین 18 تا 24. در نتیجه با آب چاه، با آب رودخونه و آب دریا قابل پرورشه.
بیشترین مزارع پرورش ماهی تو همین قسمت شمال کشوره، یعنی گیلان و مازندران. ولی الان من مزارع خاویاری توی اقصا نقاط کشور دارم، حتی خوزستان و کرمان و شیراز، همه جا که ماهی تولید کردن و اون ماهی نسبت به مثلا 20 سال پیش که فقط در قسمت شمال کشور تولید بیو شناخته دارم، الان در تمام کشور تولید بود. در دوره قاجار از حروم بودن ماهی خاویاری یک سوء استفاده ای هم به که شخصی به اسم لیانازوف امتیاز ماهی‌های حرامی از دربار قاجار ایران بگیرتشه که هر ماهی خاویاری که صید بی، با توجه به اینکه از زمان مردم احساس کردن فکر کردن ماهی حرومه و مصرفی در کشور نداری، همه به قیمت خیلی خیلی پایین موظف اینا به صورت انحصاری آدم به آقای لیانازوف که آقای لیانازوف تبدیل به سلطان خاویار جهان و یکی از ثروتمندترین خانواده‌های روسیه بود. در ادامه آقای لیانازوف پا نفراتر و واقع از ماهی صوف هم که با ماهی حرومیات عینی باید به من حتما آدیم به قیمت خیلی خیلی ناچیز 7 ریال که در سال 1285 خیلی جالبه که اولین اعتصاب گروهی و صنفی مردم ایران در سال 1285 در شهر انزلی انجام بود که صیادان و مردم محلی که از هم ماهی صوف تغذیه کردن اعتصاب کردن و حالا تلگراف شدن به مجلس اولی که مجلس مشروطه‌ای که در تهران وجود داری و بالاخره حالا با فرآیند قانونی عموم شیلات ایران ملی بود و آقای لیانازوف امتیازی از دست داد. الان یکی از زیباترین گونه‌های ماهی خاویاریه به اسم چالباش. چالباش یک کلمه روسیه. چالباش یعنی سرکوچیک، کله کوچیک. از که توضیح دادم اوزونبورون از کلمه ترکیه به اسم اوزونبورون یعنی دماغ دراز که حالا اسم علمیش دراکوله. یه اسمای دیگه هم داره. مثلا فیلماهی هم فیلماهی اسم دیگهش بلوگاه، اسمای علمی دارن، اسمای ترکی دارن، اسم روسی دارن. ولی در کل به همه همون ماهی‌های خاویاری از پوست هم ماهی چرم خیلی زیبایی تولید بود. این ماهی 300 میلیون سال قدمت داره، یعنی قبل از اینکه انسان روی کره زمین وجود بداری ماهی خاویاری وجود داری و ماهی بسیار مقاومیه و واقعا دایناسور زنده. الان این گونه دیگه ماهی سیبری ماهی ماده هم مثلا سیبری الان 4 سالشه، سال دیگه یا نهایت 2 سال دیگه به خاویار برسه. خاویار بری از اون ماهی به دست آن ماهی اصلا ماهی دریای خزر نیه، ماهی رودخونه‌های اروپا که حالا وارد کشور و الان تولید انبوه بود. خاویارش هم بیشتر در داخل کشور مصرف بود، زیاد ارزش صادراتی نداره. اون گونه اوزونبورونه، دماغ دراز. اوزونبورون اصل همه که بسیار هم لذیذه. الان بچه ماهی هیبریده، یعنی از دو گونه ترکیبی تولید و پدر و مادرشون متفاوته از گونه ترکیبی سیبری و چالباش. مثلا ماهی چالباش توی 7 سالگی خاویار ده، ولی سیبری توی 5 سالگی، یعنی چالباش توی 7-8 سالگی، سیبری توی 5 سالگی. هم ترکیب دو تا ماهی چالباش و سیبری که هیبریدش بود ماهی خب توی 6 سالگی خاویار ده، تو 5 سالگی خاویار ده، 1-2 سال از سن خاویار چالباش جلوتره. در مورد ماهی سالمون یه تصور غلطی الان وجود داره که وان که آقا قزل‌آلا رنگدانه دار شده یا ماهی مثلا رنگدانه اردشه. ببین ماهی سالمون در اصل ماهی سالمون نروژی با توجه به تغذیه‌ای که در اقلیم داره از مثلا میگو و سخت‌پوست‌های دریایی تغذیه که کرده، یک ماده به اسم آستاگزانتین و باعث میشه گوشت قرمز بود. اما اگه سالمون نروژی بخوام به صورت مستقیم از نروژ وارد بکنم قیمتش دوربر 7-10 میلیون تومانه. خب اما توی ایران قزل‌آلای معمولی با غذای رنگدانه دار شده تبدیل بود به قزل‌آلای گوشت نارنجی، ولی ماده آستاگزانتین اصلا ماده مضری نیست، حتی مفید هم است، یعنی چون از مواد طبیعی به دست و اگر به مقدار استاندارد استفاده بود کاملا مفیده و از ویتامین ای و سی هم برای ماهی تامین کرده، هم ماهی خوشمزه تر بود هم برای انسان هم مفید تره. در کشورهای نروژ، کانادا، استرالیا، ژاپن همه کشورها آن رنگدانه استفاده بود که ماده طبیعی آستاگزانتینه، یعنی ماده شیمیایی نیست. حتی توی مثلا کشور انگلیس در مورد گوجه فرنگی هم اون ماده استفاده کردن که گوجه هاشون قرمزتره، یا حتی هندوانه الان اصلاح ژنتیکی کردنشون بعدش هم از اون ماده آستاگزانتین طبیعی استفاده کردن که هندوانه‌هاشون همشون
تو سرخی نه و هیچ مشکلی نداره. دوباره یه تصور غلط دیگه ای که بعضی از مردم دارن، والا آقا ماهی اذیت نکردم مثلا برای خودش بمیره، بعداً ماهی مثلا همه فیله بکنن خورد بکنن. ببین ماهی هر چقدر در فضای بیرون از آب بمونه بیشتر که عذاب وینه. پس بهتره که به صورت خیلی فوری ماهی حالت ذبح بو، یعنی چه خونگیری بو و ماهی بمیره. هم رو کیفیت گوشتش تاثیر داره، هم که ماهی عذاب کمتری بینه. بالاخره که ماهی باید صید بو و کشته بو. پس بهتره که سریعتر هم اتفاق داره که ماهی عذاب کمتری ببینه و کیفیت گوشتش هم بهتر بود. این چیز سلیقه‌ایه، یعنی خودمان ترجیح ماهی فقط ایلن نمک و فلفل بزنم با آب لیمو برام که طعم اصیل و اصلی ماهی آدم حس بکنه. حالا بعضی انسان نه دوست دارم مثلا ماست بزنن، بعضی خان زعفرون بزنن، گلپر، گوجه، و همه هر چیزی که احساس کردن سلیقه خودتون فکر می‌کنم جوجه کباب خواهن آماده کردن چه چیزی بزنن بهش، همینش هم با ماهی هم جمع. من فقط آب لیمو یا نارنج، نمک، فلفل. هم کباب اوزونبرون که واقعا خوشمزه، جای شما خالی. امیدوارم هر روزی همه ایرانیان ماهی حداقل یک بار برن. متاسفانه خیلی گیلان زندگی کنن و تا حالا اوزونبرون هرن نیشونن.